تو قسمت اول زندگی فرهاد در عرض چند ساعت نابود شد. همسرش غزاله با 7 ضربه چاقو در بیابان پیدا شد. اما این پایان داستان نبود، بلکه آغاز یک حقیقت هولناک بود. حالا فرهاد وارد دنیای تاریکی میشه که هیچ وقت تصورش رو نمی کرد. بعد از تماس با رها، حقیقت‌های پنهانی غزاله رو کشف میکنه که نه تنها زندگی مشترکش، بلکه تمام دنیای اون رو زیر سوال میبره. دنیای دوگانه‌ای که غزاله پنهان کرده بود حالا بیرون میاد و هر چیزی که فرهاد میدونست تبدیل به دروغ میشه. و حالا یه سوال بزرگ پیش میاد. آیا اونچه که فرهاد میدید واقعاً همون چیزی بود که فکر میکرد؟ رازهای خطرناک در راهند و فرهاد دیگه نمیدونه چه چیزی از غزاله باقی مانده. کالبد اعتماد، قسمت دوم، زندگی پنهانی غزاله. تصمیم گرفتم خودم بیفتم دنبال این قضیه و برم با دوستای غزاله حرف بزنم. برای همین به جای خونه رفتم دنبال واقعیت. اولین کار باید میرفتم سراغ آدمایی که گفته بود با اونها رفته سفر. اول به رها زنگ زدم. جانم، بفرمید. سلام رها خانم، من فرهاد هستم، همسر غزاله. سلام آقا فرهاد. من خیلی تسلیت میگم. واقعا ناراحت شدم. ممنون رها جان. اما من برای این زنگ زدم که ببینم تو چیزی از غزاله میدونی؟ چیزی به ذهنت میرسه که بهم بگی؟ راستش آقا فرهاد، من با غزاله دوست بودم. ولی نه اونقدر صمیمی که بخواد چیزی بهم بگه از زندگی شخصیش یا کاراش. یه بار دیدم ناراحت بود. رفته بودیم بیرون. میگفت دعواتون شده، شما باهاش. و یه چیز دیگه. چه چیزی رها جان؟ راستش من نمیتونم بگم این واقعیت بوده یا نه. واسه همین قضاوتی نمی کنم. ولی به من گفت شما دست روش بلند کردید. غزاله اینو به تو گفت؟ مطمئنی؟ آره، گفت با شوهرم دعوام شده و دست روم بلند کرده. باشه رها جان، ممنونم ازت. خدا نگهدار. خدای من، یعنی چی آخه؟ من دست بلند کنم روی غزاله؟ غیر ممکنه. حتی تصورشم نمیتونم بکنم. چرا باید همچین چیزی رو بگه؟ اصلا من تموم 6 سال زندگیم رو باهاش با عشق بودم. حتی نگاه با اخمم بهش نمی کردم چون عاشقش بودم. این اصلا با عقل جور در نمیاد. نوبت نفر بعدی بود، یعنی ویدا. گوشی رو برداشتم، شماره ویدا رو گرفتم، اما جواب نداد. پیش خودم گفتم حتما سر شلوغه، چند دقیقه دیگه زنگ میزنم. اما دوباره و دوباره ویدا به شکل مشکوکی جواب من رو نمیداد. از طریق رها آدرس محل کار و خونه ویدا رو گرفتم و رفتم سراغش. سر کارش که رفتم به هم گفتن که 2 روزه که نیومده. این یکم فکرم رو درگیر کرد. چرا دقیقاً از وقتی غزاله نبود و به قتل رسیده نیومده سر کار؟ رفتم به سمت خونه ویدا. وقتی رسیدم یه خونه ویلایی قشنگ و بزرگ بود. بیشتر شبیه به کاخ بود تا خونه. چند بار در زدم و منتظر موندم تا در باز بشه. یه خورده طول کشید و بالاخره در باز شد. خدای من، باورم نمیشد اصلاً. مگه میشه؟ کسی که در رو باز کرد، رنگ موهاش، مدل لباس پوشیدنش، حتی شکل نگاه کردنش دقیقاً شبیه غزاله بود. مشخص بود غزاله و ویدا رابطه صمیمی با هم داشتند. وقتی منو دید یکم دست پاشه شد و گفت سلام، شما شوهر غزاله هستین؟ خوبین؟ تسلیت میگم. سلام. بله، ممنونم. چند بار زنگ زدم قبل اینکه بیام. جواب ندادی. نمیخواستم مزاحمت بشم. آره، حقیقتش حوصله گوشی نداشتم. چند روز گذاشتمش کنار. این حرفش یکم عجیب بود چون جواب تلفن پلیس رو داده بود. ویدا خانم، من میخواستم راجع به غزاله بپرسم. هنوز حرفم تموم نشده بود گفت آقا فرهاد، من هرچی میدونستم به پلیس گفتم. بله درسته. میشه یک بار دیگه هم به من بگید؟ هیچی.
این که من چند روز بود ندیده بودمش و فقط تلفنی یکی دو بار با هم صحبت کرده بودیم. خب من میخوام بدونم غزاله چیزی به شما نگفته بود. چیز خاصی، حرفی از من نمیزد. شما شوهرش بودید، اون با شما زندگی میکرد. کاملا مشخص بود زیر این مقاومت سنگین یه چیزی قایم شده و آشکار نیست. من از شما خواهش میکنم اگر چیزی هست به من بگید. نه آقا فرهاد، چیزی نیست. هموناییه که خودتون میدونستید و باهاش کنار اومده بودید. چی؟ من چی رو میدونستم و باش کنار اومده بودم؟ توی تمام زندگیمون هیچ وقت چیزی اونقدر اذیت کننده نبود که بخوام باش کنار بیام. ویدا خانم چه چیزی؟ من با چی کنار اومدم؟ من چیزی نمیدونم. به خدا آقا فرهاد، منم همینقدر میدونم. منظورم اخلاقش بود. اشتباه بیان کردم. نه، اشتباه بیان نکرده. غزاله به ویدا یه چیزی گفته بود و در ادامه گفته بود فرهادم میدونه. ولی من نمیدونستم. آقا فرهاد، من خیلی ناراحتم. اگر اجازه بدید من برم. ویدا خانم، لطفاً اگر چیزی هست به من بگید. نه، واقعا چیزی نیست. در رو بست و من از پشت در داد میزدم ویدا خانم خواهش میکنم. اما جوابی نبود. حرفای ویدا بدجوری فکرم رو به هم ریخت. برگشتم خونه تا شاید توی وسایل غزاله چیزی پیدا کنم. من هیچ وقت به کار و وسایل شخصی غزاله کاری نداشتم. همه خونه رو گشتم و زیر و رو کردم. هیچی نبود. خسته شدم و افتادم روی مبل. چشمم سنگین شد. لابلای پلک زدنهای سنگینم چشمم به یه چیز عجیب افتاد. لابلای لباسهای غزاله یه کاغذ قرمز رنگ بود. شبیه کاغذهای شناسنامه‌های قدیمی، ولی از وسط پاره شده بود. شبیه وقتی میخوای از بین ببری چیزی رو. شناسنامه و کارت ملی غزاله رو من میدونستم کجاست و اصلا دست خودم بود همیشه. این چیه؟ مال کیه؟ اما شناسنامه کیه؟ چرا لابلای وسایل غزاله است؟ حرف رها که گفت دست رو غزاله بلند کردم، حرف ویدا که گفت خودتون میدونستید و باهاش کنار اومدید، الانم این کاغذ شناسنامه پاره. اصلا من تو این زندگی چیزی رو متوجه شده بودم؟ نه واقعا فراموشی دارم و همه اینها رو یادم رفته؟ نکنه من بلایی سر غزاله آوردم و فراموش کردم؟ نه، امکان نداره. من هیچ وقت چیزی رو فراموش نمی کنم. حتی فراموش هم بکنم من آدمی نبودم هیچ وقت که حتی به غزاله اخم کنم. نه، این امکان نداره. توی همین افکار بودم که چشمای سنگینم بسته شد. صبح وقتی بیدار شدم، افسر آگاهی با هم تماس گرفت. جناب سمعی، هرچه سریعتر تشریف بیارید اداره. سلام، بله حتما الان میام. لحنش خیلی عجیب بود. مثل وقتی که یه چیزی رو کشف میکنی و میخوای خبری بدی. مثل برق لباسهام رو پوشیدم و راه افتادم. مطمئنم یه چیزی شده. حتما قاتل رو پیدا کردن. رسیدم به اداره پلیس. وقتی وارد شدم، افسر پرونده سریع اومد دنبالم. با قدم‌های تندش جلوی من راه میرفت و میگفت آقای سمعی، اتفاقاتی توی این پرونده افتاده که نمیدونم چطور میتونم بگم بهتون، اما بسیار مهم هستش. وارد اتاق شدیم. جناب سمعی، میرم سر اصل مطلب. شما چقدر همسرتون رو میشناختید؟ من 6 سال باهاش زندگی کردم. میشناختمش، میدونستم چی دوست داره، چی کارا میکنه. آقای سمعی، منظورم اینه که از خانواده همسرتون چقدر اطلاع دارید؟ میدونستم که پدر و مادرش فوت شدن و خاله و عمش هم اگر داشته ایران نیستن و هیچ ارتباطی باهاشون نداشته. آقای سمعی، خوب به حرفم گوش کنید و سعی کنید هضمش کنید. پدر و مادر همسر شما زنده هستن و همین تهران زندگی میکنن و اتفاقا اونها فکر میکنن غزاله سالها پیش ازدواج کرده و مهاجرت کرده. یعنی چی؟ ما حتی سر خاک میرفتیم براشون گریه میکردیم، مگه میشه؟ بله آقای سمعی، این حقیقت هستش. متاسفانه موضوعهای دیگه‌ای هم هستش که باید بدونید. چه چیزی قربان؟ خواهش میکنم سریعتر بگید. پدر و مادر غزاله گفتن که اون ازدواج کرده و با شوهرش مهاجرت کرده، اما اسم کسی که به عنوان همسر میگفتن فرهاد سمعی نبود. به نظر میاد همسر شما گذشته تاریکی داشته که میخواسته پشت سر بذاره و هرچی ازش وجود داره رو نابود کنه، اما نتونسته. توی فکرم اتفاق عجیبی افتاد. حالا فهمیدم وقتی رها گفت به ما گفته با شوهرش دعوا کرده و زدتش، من نبودم. وقتی ویدا گفت میدونستی و کنار اومدی، اینا رو میگفت. وقتی اون جلد شناسنامه پاره رو پیدا کردم، وای به روز من. همه اینا رو حتی نفهمیدم. چقدر سادم.
جناب سمیعی، به نظر میاد همسر شما یه زندگی دوگانه داشتن. یکی در کنار شما، یکی بدون شما، و این کار رو برای پیدا کردن قاتل سخت‌تر میکنه. ببخشید، اسم کسی که به عنوان شوهر به شما گفتن چه کسی بود؟ آقای امیر سائی. دنبال ایشون هم بودیم تا باهاشون صحبت کنیم، اما متاسفانه کسی از ایشون اطلاعی نداره. به مدت 1 ماهه، یعنی از قبل از قتل. من میدونستم باید زودتر برم پدر و مادرش رو ببینم، اما میدونستم آدرس یا شماره تلفن اونها رو پلیس بهم نمیده. خیلی با عجله زدم بیرون از اونجا. میدونستم باید کجا برم و کی رو ببینم. ویدا. راه افتادم رفتم سمت خونه ویدا. مدام در رو محکم میزدم اما کسی باز نمیکرد. زنگ میزدم کسی جواب نمیداد. رفتم توی ماشین نشستم و تکون نخوردم از جام. تا شب. ساعت 9 اینا بود دیدم در باز شد. دویدم سمت در و پام رو گذاشتم بین در. ویدا خواهش میکنم، من دارم دیوونه میشم. دلت به حالم نمیسوزه؟ آقا فرهاد، از من چی میخوای؟ من چی باید بگم؟ حرف زدیم با هم دیگه. فقط چند دقیقه بهم وقت بده. اونقدر مقاومت کردم تا در رو باز کرد. بله، بفرمایید. من اداره پلیس بودم. به من از گذشته غزاله گفتن. چیزهایی که حتی من ذره‌ای ازش نمیدونستم. از من چی میخواید؟ از تو میخوام کمکم کنی. باشه. اما فکر میکنید طاقت شنیدنش رو دارید؟ من چیزهایی شنیدم که فهمیدم کل زندگیم روی آب بوده. باشه آقا فرهاد، میگم. من خواهر غزاله هستم و تنها کسی بودم که از گذشته غزاله کنارش بودم. پس اون همه شباهت واسه همین بود؟ غزاله 7 سال پیش به زور پدر و مادرم با یه آدمی ازدواج کرد و زندگی شد جهنم. یه آدمی که دست به زن داشت و اذیتش میکرد و با همه اینا غزاله ازش متنفر بود. ولی یه روز بریده از همه چی تصمیم گرفت فرار کنه. اومد پیش من و به من گفت تنها راهی که به ذهنمون رسید عوض کردن هویت و همه چیز بود. یه جوری که انگار اون آدم قبلی مرده. الانم همه دنیا روی سرم خراب شده. خواهرم رو از دست دادم و نمیتونم به کسی چیزی بگم. اما میخوام به شما بگم. چیزهایی که حتی به پلیس نگفتم رو. چند ماه بود با غزاله قهر بودم. به خاطر اینکه دوباره از طریق گوشی با امیر ارتباط گرفته بود، باهاش حرف میزد و به دروغ میگفت خارج بودم و برگشتم ایران. من وقتی فهمیدم خیلی ناراحت شدم و فکر کردم همه اینا رو به خود شما هم گفته از گذشتش. نه، به من هیچی نگفته بود. حتی فکر میکنم همه این سالا کنار من بازی میکرد و همه چی الکی بوده. آقا فرهاد، من دارم میمیرم. ولی فکر میکنم این کار امیر باشه. اون اصلا تعادل روانی نداشت. اگه فهمیده باشه داستان خارج دروغ بوده و غزاله ازدواج کرده، حتما یه بلای سرش آورده. از این آدم آدرسی داری؟ چیزی داری؟ آره، یه آدرس قدیمی سمت شرق تهرانه. برام بفرست. خیلی چیزا داشت برام روشن میشد، اما همش به این فکر میکردم من چقدر کور بودم، من چقدر آسیب خوردم. ولی الان فقط میخواستم اون آدم رو پیدا کنم. کاری که پلیس هم نتونسته بود بکنه. ویدا آدرس رو داد و گفت حتی اگه چیزی پیدا کردی یادت باشه که هیچ چیز مثل اونطور که فکر میکنی نیست. نگاش کردم و گفتم من دیگه چیزی جز حقیقت نمیخوام. رفتم بیرون، در و پشت سرم بستم و زیر نور خیابونا آدرس رو توی ذهنم مرور میکردم. باید امیر رو پیدا میکردم. یه چیزی رو میدونستم. آخر این راه هر چی که بود دیگه هیچ چیزی مثل قبل نمیشه. پایان قسمت دوم کالبد اعتماد. قسمت آخر به زودی منتشر میشه. ممنون میشم کانال سایه های خیال رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو بزنید تا قسمت های بعدی رو از دست ندید. حمایت های شما باعث دلگرمی ماست و انرژی میده که همیشه داستان های جدید و هیجان انگیز براتون بیاریم. با شما در قسمت های بعدی خواهیم بود.